شما بگو که گپ بزی برف هم میکنی هستی شریک ما و تو دو بدو شریک بزی هم حقوق میدیم بزی هم اصلا همین چی کرده تو دیگه یعنی این گپ رو داره میشه ویلا با گپ نمیفهمه تو به حرف بکو بگو اگه نشده نمار کنه میکشم خوبه گپ بگی درسته؟ آه سال بخستش خوب همینجا بستکن سر خونیم تکن تایی اینا رو که من تیار کردم عباس تو غیق میکشی عکس میگیریم عکس یادگاری برای پاساپورت کسایی که به خارج برم بفهمیدی؟ بگیرم این لنز اینه بفهم یه لک میگیرم دیگه این کسی نفهمه که تو آدمی بفهمیدی؟ بفهم چوب شور نخوری خب قیقش بگو عکس میگیریم چی بگم؟ عکس میگیریم برادر عکس رنگه سیاه سفید برای پاساپورت عکس بگیرم برادر عکس بگیرم عکس رنگه ها سیاه سفید برای پاساپورت عکس بگیرم عکس بگیرم برادر معلوم نشه نمیشه چوب عکس بگیرم برادر عکس رنگ سیاه سفید برای پاسپورت برای رنگه برای سیاه سفید عکس بگیرم عکس سیاه سفید برای پاسپورت تبله والدی به دیوال بسته کردی سکلی سکلی بیام عکس عکس میگیری برادر پر پاساپورت بله سلام علیکم من نباشیم عکس میگیری بله بگذاری سکلی عکس بگیرم برادر عکس بگیرم برای پاسپورت سلام علیکم سلام علیکم من نباشیم خوب الله خیریت بخیر سلامت خوب خیریت میگم براجو بله من 6 قطعه عکس مایم بله برای پاسپورت مایم خب بفهمیدی که من به خیر خوشی اینا رو برم بدم که حرکت میکنم انال برارم شما می دست خور بدین این کامره ما کامده ای از لتت چاپون خب لتت چاپون بهترین عکس هم میگیره عکس میگیره منتها 40 تا کمتر نمیگیره لالا 40 دونه چون این حساب فوریه فقط برای 5 دقیقه بهترین عکس به شما میگیره این خود از این هم دیزلیه برقی نیه حالا من چه کار کنم کار مبنده شما به کجا مایم بره؟ ما میریم به خیر خوشی با آلمان با آلمان میریم خب این بهترتر کنه 40 تا عکس اینجا بگیریم حداقل با آلمان به درد شما بخوره 40 تا عکس میگیریم برای ما به دونی داری پیه دونه داری پیه اون 60 روپیه اونا به درد شما نمیخوره لالا 6 تا میگیرم به 60 روپیه اینا هم دست خور همین تا کنیم پاک میشه خیلی نیه لالا دونه داری پیه نه دیگه اگه خیلی برای این به او میچله خویی و به دیزل میخوره 600 400 خیلی بگیریم لالا کجا بسته کن لالا بله کجا بسته کن شما برای من انم اینجا بسته که بفهمیدیم بس که ما کامرت بگیردم که چای سسته خب انا برای شما نال رو خور بعدی همین نفهم لنز کنیم همین لنز میبینی اینا مو کسی هایی که 35-40 سال پیش نبیده که بیبی من چی بیبیش مثلا وقتی که بیبی شما جوان بود فوری بفهمیدین خب ماما خور شور ندیم برای من اینجا استاشیم پس خیلی لالا چه خاله جو؟ بله لالا
چرا خور ایبری بر میکنیم برارم مثل مرغ بری خاطر که از پهلو من بگیره دیگه. پهلو شما برارم شما تا لنز سعی کنیم میزان لنز هم به هم میخوره. ما عکس ما این که از هر طرف ما داشته باشه، از پهلو، از تاشونا، از تاسر، پیشرو هم داشته باشه. خود اگه ما ایت نکنیم اشتباه که پیشرو بر میگیره بغل خود. نه این مدل بالایه. خب این مدل از این بالای به بغل دیوال بسته که این مرارمه. ای خیر بینی ماما شما مثل که به گپ نمیفهمه. از این پهلو من بگیریم دیگه. از این پهلو بگیریم، از این پهلو هم بگیریم. گیریم اینجا یک سه چهار تا از این چپلی بزیدی که خب ما معلم است که از 4 دو بابا این تل میخوره تل میفهمیم دزال اینجا چی میگم؟ حتی میالی حالی که که روبر میگیره بغل مر و کجا میگیره؟ ماکسیمم که بغل من بگیره دیگه. همه کل وجود میگیره برادرم من مدل از این بالایه. یعنی ازم نخون فرش ما را میگیره. خب همین استاد میشه. نه میزان بسته که بس خیلی چرا ماما میزنی؟ خدا میاسته که اللی میگم از من میشه کلانتر بشه. اینه که اگه لغت میزنم که تمام آلمان میته سلو میچلی. خب گفتم اتش شونا من بگیره. یکو کار رومنی دست منی ایشونی منی اتش شونا من خو مگر بگیره. خب سری استشو اتشونه. خب انا مگرم شما یک کار کنیم. بله صبر کنیم اتشونه شما میگیرم. بله راست میگم حواس ما نبود اگه ازیدم ببخشید مرارمه. خب امیت میزان بسته خوبه. خب انا لالا بله همین اسکات خور بیرو کنه. خاطر چی اسکات خور بیرو کنم؟ خب برارم اسکات خود شما اسکات شما یک رنگ پیرن شما یک رنگ سبیلا شما یک رنگ. این میشه ابلغ مثل گساله گو بیبیمه. این ابلغ میشه. حالا صبر کنیم. من اینجا چیزای خریدم، توفای خریدم، کنار ما خود خوب برم. چی خریدم مثلا؟ ساعت خریدم من با تا کیسی من که هر کدوم از اینا سعی کنین که چقدر ارزش داره. خب ولی اینا رو من میبرم. اشته سنگینه اینا. ولی گم نمیشه. واسکت خوبی گم باشه واسکت. صبر کن تو صبر کن. برار جو پول چیزی کنه داره. پولم دارم تای. دلار افغانی دلاره. چندیه؟ تقریبا 20000 دلار. گوشی هم دارم. همه رو بگذارین داخل میاسکت. واسکت خوبی کنیم. گوشی هم موبایل. موبایل آنه. یا من دیگه. بگذاریم اسکت رو بیری کنیم. صبر کنیم. تیار میکنیم ما برارم اسکت رو بیری کنیم گم نمیشه آخه این دیگه آنه برارم سعی کنیم آنه مثل بچه نقلی ولی آنه همین دیگه باشه. خب بس خب انال میزان بس کنیم. پس 20 تا پشت سر شما میگیریم 20 تا مجله رو درسته؟ 60 تا میگیریم نه؟ 40 تا 40 تا؟ خوبه. درسته. خب برارمه بله. همینا رو هم خواهشونه بیری کنیم. اینا رو دیگه به خاطر چی؟ نه لالا جو سعی کنیم جنجال نکنید دکونی اینجا علکی نیه. لنز از اینا میزنه به تل لنز ازی انه او چه کار میشه سیاسفید میایه. انه او وقتی که چاپ کنیم این مشکل با ما خلق میشه. چیرش خراب میه. چرا شما خراب میایه؟ اینا خیلی قیمت داره آخه اینا اشته کنم اینا. لالا همینجا گذاشته میخوریم ما اینا که خوردنی نیه. ای خیر بینیم آنه براره من تکی سا خوچی ما میکنه. آنه صدون انگوشته. از اینا یک طلاه. من میگم نقره باشه آنی هم ساعت شما براده هرچی خرتپت داریم با ما اصلا هم اینا گوشت خرگوشیه دیگه ندارم ایچی خلاص. خب ای خیر بینیم. خب انال پشت سر خود بگردونیم. خب انال میزان شد کوشا خود کو بر بیری کردین درسته. بیایی بر بس که برارمه. بله. انال شما یک کاری بکنی خوب. بله. همین که هستی مگه چیشا خور پیش کنی. و کیسه واسه سون بگاو لکتا و سنگینه.
کسی شما چیه؟ تو خوب شد بگفتی. گوشی دیگه ما بمونده بده اینجا. آنه برادرم ایران بگذارم من تا کسی شما. آنه حالا بیت گاستین سکنیم. تا سر شما مخیال سگ دیونه گرفته نیه؟ موخوره داره. موخوره؟ آه. موچه خوره افتاده. موچه خوره. خیلی بله. قسمت سر شما بیایه؟ همه دیگه میت سر تا پا. سر تا پا میایه. چیشا خود شما نالی یک عکس شما گرم یک تصویری از پشت سر بگیرین که چیشا شما پیش باشه. چیشا خود که پیش کنین چیشا شما وا میایه به عکسا. اگه چیشا خود وا کنین عکسا چیشا شما بسته میشه. لیت ژاپن کامره ما. حال چشما خو پیش کنو. چیشا خود پیش کنین. سکیل اتارا کاش که برمیدشتی برمیدشتی. خب کلیایم با بالی و نویش کو که نبرم. نه نمیبره اینجا قلب شهر هل تا کاکا شو باید گپای میزنه. چیشا خود پیش کنه. آفرین. خب سکلی باشه. دراز نگیر به سکیل. خب محکم چیشا خود پیش کنه سک کنیم. یک عکس مگرم 20 از این پشت سر بگیریم با رو خود دردین چیشا خود پیش کنه با 20 تا از این برمیگیرم. بفهمیدین؟ خب چیشا خود پیش کنه. محکم فروش کنه. دستای خودم ما این برای چیشا خود بگیریم. ای خیر بینی. یک آفرین انال دیگه این مکسر با 5 کبو شد چیشا خوروا کنیم 2 دقیقه مکس میخوره بفهمیدین لالا بریم خلاص بریم ها دل جمع باشین دو انال تا به 3 دقیقه میتونم مم چوب میکنم شما هم چوب کنی که اگه مم گپ زنم شما هم گپ زنین صدا خراب میایه کامرا لرزه میخورن هیچی به هیچی شد خوبه چوب باشیم تکون نخوریم بم دست آخر من میگم 5 ماماکاس اقسام خلاص شد ماماکاس اقسام خلاص شد ماماکاس بیدا زندگی مر بردم در به در کردم مر ماماکاس الان ما با کجا برم بعد از اینو با بیلا توفایی که ما بستونده بودم بزی مسلمانا که گفتم ما به شما میارم اینا رو هم ببردم واسکت من هم ببردم پاسپورت من به تایب از سکیل هم ببردم وای سلام علیکم مردم و علیکم سلام خیریت چرا سرکله خو میزین لالا در بدر شدم لالا از ما پرسان نکو خدا تباه شدم از من نپرس چه کار بو شده خدا بد نده بسته زندگی من لالا ببردم بسته زندگی من به کجا بردن چی رقم بوده بسته بگیستم لالا شل شدم بسته بده بیدم یا مادم که برم عکس بگیرم برای خلال از خونه بدر شدم خوب امیدی سعی کردم 2 نفر شستاری هم ایجاب میکنم عکس میگیریم عکس بیا مادم به پیش از اینا گفتم برای از ما عکس بگیریم و چند تا عکس میلالا گفتم 6 تا
و 6 تا ما گرفتن نمیتونیم، از ما کامری ما 40 تا میگیره. خوب مر در به در کردم، لالا پرسان نکو تباه شدم. همه چیزی که داشتم بردم. دیگه چیزی نموند. واسکات مر بردم، پاسپورت مر بردم، پولا مر بردم. انا لالا از ما عکس گرفتم. سکیل که داشتم سکیل مرم بردم. سکیل رو بردم. سکیل همونجا استاد. حالم به ایرانم کمی سکیل مر اینا اشتو بردم. مونا رو هم بردم. البته دست پا تو بسته کرده بودن که بردم. نه چرا دست پا مر بسته کنم؟ به ما گفتم چشما خور پود کو. خوب من چشما خور پود کردم، گفت بعد از 5 که میشپوریم چشما خور واکو بیا عکسا خور ببر. لالا خنده نکو، به من راه نشون ده. عجیب فیلم بازی کرده بودم به سر تو. ببین برارم. در به در شدم لالا، دل به ما بطرقه، یک راه به من نشون ده. میگم آخه یک کسی ور افتاده بود که تو به رخ سرک برفتی، به اونجا عکس گرفتی. برار من چی فهمیدم؟ من گفتم زودتر کار ما برا بفته که همین عکسا امر بدن که ما برم برات کار خو. بیشتر عکسای گفت میگیرم. عکسا پاسپورت گفت میگیرم. خوب فوری یا برقی؟ 40 دونه گو تو میگیرم. 40 دونه؟ بله. دمه که 40 دونه گو با تو عکس میگیرم، تو متوجه نشدی که اینا دروغ میگم، اینا چهار کلاه هم، اینا کلاهبازم. با یک دیگه اینقدر تعریف از اینو کامره خو کرد. گو جلینگ سلینگ آورده بود که به هر رقم یک عکس میگیره. جلینگ فلینگ تو؟ حالا لالا یک راهی به من نشون ده که دل مامای بطرقه به خدا. راه امین برارمه که اول نباید تو به رخ بازار میرفتی، به اونجا عکس میگرفتی. او دوران سابق بود که مجبوری میرفتی، همه عکس‌ها فوری بود که دست خود درو میکرد و تمو دستگاه عکس‌ها هم بیرون میکرد، عکس‌ها سیاه‌سفیده. برار بازار نبود، کوچی بود. ما دیمت میامدن تا کوچه اینا قق میکشم. هنوزی مگر متوجه میشدی میرفتی به رخ بازار کنار سرک جای حال عکسیا زیاده، هنوزی قبل که عکس‌ها رو میگرفتی، ایت کاری هم نمیشد، ایت فیلمی هم به سر تو بزنی حالا من چکار کنم لالا، یک راهی به دست ما بده. بعضی همین آدما پیدا میشه. میفهمی چه کار شده بود؟ همین کاکام یک گوی خریده بود. همین تو یک گوی که وقتی که دیدم اندازه 500 کیلویی اموال گوشت داره تقریبا. این بیا آوردم به خونه. صبحی برفتم که گفتم البته این کلیزا خورده. حالا که سعی کردم که میبینی این هوا داده بودم که حمید شده بود که 10 کیلو گوشت نداشتن. از این کارا خیلی میشه به این جامعه. تو غلطی نکنم این مردم به جای نمیرم و به جای نمیرسم. لالا من برم بگردم. من مگر برم بگردم. برو بگرد بالا، برو. شما به من راهم نشون دادین چی کردم. من کار دارم نه که من میام و خودتو میگشتم. عجیب آدم پیدا میشه. سیکو چی چاله به سر ازی رفته بودم، چی فیلم به سر ازی بزی کرده بودم. عجیب داستان تعریف کرد. که قش کرد. برو من پالتو بیافی. من کار دارم نه که من میامدم خودتو میگشتم به رادیو. با به اینا دلدرد شدم و واسه خندید. خدا چی حاله به سر ازی آورده بودم.